هلو گایز، چطورین بچه‌ها؟ مستر اکسیر هستم. امروز اومدم با یه ویدیو خفن، یعنی خفن خدمت کی؟ خدمت شما رفقای عزیز. بچه دلتون میخواد از این اینترو خفن خودتون واسه خودتون درست کنین؟ پس تا آخر این ویدیو رو نگاه کن و خداشو به مولا که به مولا. خب گایز، قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، این ویدیو رو لایک کن، چنلمون هم ساب کن، اون زنگوله بغلش هم فعال کن و یه دونه کامنت انگلیسی برامون بذار که ساباتون نریزه. خب دیگه بیشتر از این حرف نمیزنم، بریم سراغ ادامه ویدیو. خب گایز، برای اینکه بتونین یه همچین اینتروی بسازین باید برنامه کارمستر رو داشته باشید. خب گایز، میزنید رو کریت نیو، بعد سایز رو انتخاب میکنید و میزنید رو ایمیج و اون عکس مشکی رو انتخاب میکنید. بعد که انتخابش کردین تایمش رو باید ببرین روی 10 ثانیه. خب گایز، بعد از اینکه این رو گذاشتین رو 10 ثانیه، چند تا ویدیو تو چنل تلگرامم گذاشتم، اونا رو باید دانلود کنید. بعد بیاین رو قسمت لایک و بزنید رو مدیا، بعد بزنید رو اونجایی که سیوش کردین و ویدیو اول که 11 ثانیه است رو انتخاب میکنید. بعد بزنید رو قسمت اسپلیت اسکرین و اون سایز رو انتخاب کنید. خب گایز، بعد بزنید رو ویدیو و بیاین تو قسمت بلندینگ و بعد روی قسمت اسکرین کلیک میکنید. خب گایز، ویدیو رو 3 ثانیه نگه داریم و ویدیو دوم رو به اینجا اضافه کنید. از کاری که واسه ویدیو قبلی انجام دادیم و واسه این انجام میدیم. خب حالا بزنید رو ویدیو و بیاین دوباره تو قسمت بلندینگ. این دفعه بعد روی گزینه مولتی پلی کلیک کنید. رو 5 ثانیه نگه میداریم و والپیپری که مخصوص خودتونه رو انتخاب کنین و بیارین توی ویدیو. خب گایز، رو اون 3 نقطه کلیک میکنیم و سند تو بک رو انتخاب میکنیم. بعد از اینکه این کار کردیم والپیپر خودتون رو کوچیک میکنید. بعد از اینکه ویدیو رو کوچیک کردین رو انیمیشن کلیک کنید و وقتی که رسید به ثانیه 7 روی مثبت کلیک کنید. خب حالا تا اونجایی که دلتون میخواد والپیپر مخصوص خودتون رو بزرگ کنید. This is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back, girl. خب گایز، برمیگردیم به ویدیو اول و روش کلیک میکنیم و میریم به قسمت ادجاستمنت. خب گایز، وقتی که ادجاستمنت رو انتخاب کردیم میکشیم پایین تا برسیم به قسمت هیو. همینطور که میبینیم باعث میشه که رنگ اینتروتون تغییر کنه و هر رنگی که خودتون دلتون میخواد رو انتخاب کنید و بعد رو تیکه بزنید. گایز، الان میرسیم به قسمت موزیک گذاشتن رو اینتروتون رو اودیو انتخاب کنید و وایسی که تو چنل تلگرام قرار دادم
اونو سیو میکنیم و روی اینجا قرارش میدیم. Find the right words, and there's no way this is real. خب گایز، مرسی که تا اینجا ویدیو همراهمون بودین. هر مشکلی داشتین تو کامنت ها بهم بگین، من حتما نگاه میکنم جوابتون میدم. و اگه دلتون خواست بازم از این ویدیو بسازم، حتما دوباره تو کامنت ها بگین، من براتون از این ویدیو میسازم. فعلا خدافظ.